هنگامی که رسول گرامی اسلام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم دار فانی را بدرود گفت، صحابه دیوانه شدند. هر کسی یک چیزی میگفت. ابوبکر صدیق رضی الله عنه آمد بر منبر بالا رفت، گفت من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات و من کان یعبد الله فإن الله حی لا یموت. معنای واقعی زندگی اونه. انسان در جستجوی معنا، چه معنایی برای زندگی من و تو بالاتر از خدا و دین خدا و بندگی و رضای خدا؟ یک مثال میزنم. حضرت یوسف علیه السلام از جمال برخوردار بود یا نبود؟ ضرب المثل جمال یوسف. شما فکر میکنید که تنها جمال یوسف و سربلند و آبرومند و سعادتمند کرد و تنها جمال یوسف بود که نام نیک و بلندی از یوسف به جا گذاشت؟ حضرت یوسف علیه السلام نه، در کنار جمال چیزی بود که به جمال بها داد و نگذاشت که جمال یوسف به یوسف خیانت بکنه و زندگی را بر او تلخ و بی‌معنا بکنه. پس داریم جمال یوسف و کمال یوسف. جمالی که کمال به همراه نداشته باشه، اون جمال به انسان خیانت میکنه. مقامی که همراهش کمال نباشه مثل مقام فرعون میشه که صدها دهها هزار کودک بنی اسرائیلی رو کشت تا اینکه مقامش رو نگه بداره. آخرم آب رودخانه نیل از روی سرش که رد شد، 2 پارچ آب که خورد، گفت حالا چه معنای واقعی زندگی رو پیدا کردم. آمنت بالذی آمنت به بنو اسرائیل. حالا وقت تمومه. کمال یوسف میدونید کجا بود؟ در یک نقطه. وقتی زن عزیز مصر گفت هیتلک، زن عزیز مصر شیفته و دلباخته جمال سیما و سیمای حضرت یوسف شده بود، دیوانه شده بود. فکر میکرد که اینم زن عزیز مصر در ناز و نعمت از جمالی برخورداره، اونم جوان، زن نداره، برده از فقیر، کارگر، مجرد، شیطانم درنگه. گفت هیتلک، درها هم گفته هیتلک. اصلا فکر نمی‌کرد که یک برده، یک جوان مجرد، یک فقیر، یک بیکس و تنها اینطوری تو دهنیش بزنه. فکر کرد که جماله، همه دنبال اینه. تا گفت هیتلک دیگه لبیک. گفت هیتلک. یوسف در جواب گفت کمال رو اینجا ببینید. معاذ الله، پناه به خدا. هیتلک برای چی؟ معاذ الله. این بهش میگن کمال، که مانع میشه جمال به انسان خیانت بکنه. خیلی ها جمال بی کمالشون اون چنان ذلیلشون کرده که نهایتا مبتلا به ایدز شدن. و بدبخت و ذلیل و خوار شدن. چه دولت مردانی که در دولتشون کمال موجود نبود و کمال رو از دست دادن،
ذلیل و خوار شدند، بی آبرو شدند، دولت از دستشون رفت. دولت هامونو با کمالات نگه بداریم، جمالمون را با کمالاتمون مضاعف بکنیم. برادرای بزرگوار و محترم و خواهرای بزرگوار و محترم، ما اینجا جمع نشدیم که صحبت بشنویم. مسلمان ها امروز نیاز ندارن به کسی که براشون صحبت بکنه، به اون ذاتی که جان من و شما همه در قبضه قدرت خودشه. همه صحبت های لازم گفته شده و تمام شده، چیزی برای گفتن نداریم، همه گفتن. مسلمان ها امروز نیاز به کسی دارن که براشون خدمت بکنه، کار بکنه. سجاده نشینی و کنج نشینی و زاویه نشینی و صوفیگری رو بذاریم کنار. تزکیه نفس لازمه، یزکیهم و یعلمهم، قبل از تزکیه لازمه، اما اینا رو بذاریم کنار. اگر قرار بود که ما سجاده نشین و کنج نشین و زاویه نشین باشیم، خداوند ما رو خلق نمی کرد در اطراف بیت المعمور میلیاردها ملائکه راکب و ساجده، میلیاردها ملائکه داره تسبیح خدا میگه. ما آمدیم که حاکمیت دین خدا بر زمین خدا رو علم بکنیم. امت اسلام نیاز به علمایی ندارن که طلاق و نکاحشون رو فیصله بکنن یا بنشینن تو خونه هر یک ماه یه نفر بیاد یک مخاصمه ای داره رو زمین و رو گله گوسفند و با همسرش دعوا شده این مسائل رو فیصله بکنن. امت اسلام نیاز به علمای ربانی و میدانی نیاز داره، میدانی، حرکی، متحرک، زنده، با حضور فعال در جامعه. ما نیاز به چنین شیرمردانی داریم.